اینجا شهر موصول در کشور عراق، مرکز حکمرانی سابق داعش. شهر موصول همچنین پایتخت باستانی امپراتوری آشوریه، یکی از قدرتمندترین امپراتوری‌های اون زمان و داعش اومده اینجا رو بمبارون کرده. ببینین چه وضعیتی ساخته. امروز ما اومدیم از این منطقه بازدید کنیم و با سختی‌هایی که مردم اینجا کشیدن آشنا بشیم و این شهر در حال بازسازی رو ببینیم. اینجا یکی از شهرهای فوق‌العاده پیشرفته عراق بوده که داعش میاد اینجا رو میگیره و 4 سال توی این شهر تحت کنترل محض داعش بوده. همه چی اینجا ممنوع بوده. یعنی اگه ریشتو میزدی شلاق میخوردی، اگه نماز نمیرفتی بخونی شلاق میخوردی، هر جور همه مدل تفریحاتی ممنوع بوده. سیگار کشیدن شلاق داشته دیگه. همه چیز کلا اینجا ممنوع بوده به مدت 4 سال. خانوما اگه نقاب نمیذاشتن، از این حجابای کامله که فقط چشم معلومه نمیذاشتن، دستگیر میشدن. و این مردم که توی یک شهری که دانشگاه دوم برتر عراقو داره و شهری که یه زمانی پایتخت آشوریان بوده، یه شهری با این همه ابهت زندگی میکردن، دوچار چنین مصیبتی میشن. ما امروز صبح از بغداد راه افتادیم، 5 ساعت اومدیم به سمت شمال که بیایم از این منطقه بازدید کنیم. سر راه از پایتخت سابق آشوریان دیدن کردیم و الان اومدیم به پایتخت اصلی آشوریان که توسط داعش یه نصف شهر کاملا تخریب شده. تجربه فوق‌العاده آموزنده ولی دلخراشیه و میخوایم بریم با هم دیگه ببینیم و دیگه این تجربه دلخراش داشته باشیم. بالاخره سفر همیشه تجربه های شاد و شیرین نیست. بعضی وقتا هم این تجربه های دلخراش مهمه برای یادگیری. امیدوارم که با ما همراه باشید و این تجربه برای شما هم آموزنده باشه. وارد یه استان دیگه شدیم توی عراق، همون دروازه‌ای که الان ازش رد شدیم وارد این استان شدیم و این شهریه که صدام حسین اصالتا ازش اومده به اسم العاجه. اینجا بین راه وایسادیم برای یه استراحت کوتاه و این چیپس‌ها رو اینجا میفروشن. یادم افتاد کلی از دوغامون موندش توی هتل. به علاوه یه شیرینی خیلی خوشمزه که مال عراق که توی نجف گرفتیم. چقدر حیف، شیرینیه مخصوص اونجا بود، یعنی دیگه گیرمون نمیاد. رسیدیم به مقصد اولمون برای امروز. اومدیم شهر باستانی آشور که پایتخت اولیه آشوریان بوده که یکی از بزرگترین قسمت‌های تاریخ خفن و تاریخ باستان عراق رو تشکیل میده. امپراتوری بزرگ آشوریان که تو ولاگ‌های قبلی راجع بهش صحبت کردیم. توی موزه عراق کلی از آثارش دیدیم. حالا الان اومدیم که پایتخت اولیه‌شون رو ببینیم، بازمانده‌هاشو. خیلی هم راهش طولانی بود تا برسیم. پدرمون در اومد تو راه. خسته شدیم. چقدر راه بود؟ 4 ساعت شد تا اینجا؟ تا اینجا آره 4 ساعتی شده. اینجا دروازه شهر آشور رو میبینیم و شهرش از این ور وارد میشی، اون طرف دیگه این شهر رو میبینی که قراره بریم توش راه بریم تا اون آخرش که میرسیم به بازمانده یکی از این هرم‌ها که تو ولاگ اول عراق حسابی راجبش صحبت کردیم. ایشون هم ابراهیم راهنمای تور عراقمون هست. Thank you so much. شکرا، ممنون. تو ولاگ‌های قبلی اگه ندیدینش راهنمایمونه که حسابی هم بهمون حال داده تو این سفر و کلی اطلاعات خوب بهمون داده. حالا بریم اینجا رو ببینیم. این جاده اولیه شهر آشوره، یعنی اون جاده اصلی شهر آشور. این سفیداست که الان آثارش رو میبینیم. ترک خورده. جاده 4000 ساله. اینجا یه سری از بازمانده های شهر قدیمش رو میبینیم. همش از زیر زمین پیدا کردن، به خاطر همین الان وضعیتش اینه و همینجوری کلی روش کپای خاک و اینا هست. کلا همه این شهرهای باستانی ها اینجا اومدن بعدنا از زیر خاک پیدا کردن. اینجا آرامگاه سلطنتیشون بوده که الان روش اینا رو گذاشتن برای حفاظت بیشتر. Each like box we can say it was for about like people in the family but the main one if you see there
was for the king. Oh, okay. The main one is the big, which yeah. one? Yeah, the one. That one? Yeah. ببینیم کدومش مال شاه بوده. You see, even they put it in the middle of the area. Okay. این یکی مال شاهه. And there is like more holes in the wall because they was putting this, how we can say it, the gold and silver, everything. Like the same with Egyptian. When the king died, they put everything with him. اوکی. طرفو با کلی طلا جواهر خاک می‌کردن. این ساختمونی که برای محافظتش درست کردن قبلا تمام دیوارهای شیشه‌ای داشته. میتونستی بری اون بالا، از بالا زیر پات این قبرستون رو ببینی. تو جنگ با داعش بمبگذاری که میکردن با پس لرزه های بمب تمام این شیشه‌هاش ریخته. بعدش هم دیگه نیومدن مرمت کنن. کلا هنوز خیلی عراق جا داره برای ترمیم چیزایی که توی اون جنگا، تو اون سالای جنگ با داعش و اینا از بین رفت. رسیدیم به زیگورات یا معبد هرمی شکل آشور. این منسوب به خدای آشور که خدای اصلی آیین آشور بوده. تصویرش رو گذاشتیم تصورش کنید. راجع به این معبدهای هرمی شکل توی ولاگ اول عراق حسابی توضیح دادیم. یکی از نمادها و ساختارهای اصلیه که توی صحبت راجع به تمدن‌ها بهش استناد میشه. توی ایران چند تاش وجود داره، یه سریاش تو عراق وجود داره. حالا همینجا خواستم یه توضیح مختصر راجع به آشوریان بدم. قبلا البته مفصل‌تر راجع به تاریخ و تمدن عراق حسابی صحبت کردیم. پیشنهاد میکنم ولاگ اول رو ببینید. خیلی به نظرم اطلاعات آموزنده بود و دوست داریم نظر شما رو هم بدونیم. ولی به طور خلاصه الان میخوام تکرار کنم. آشوریان خب بعد از اکدیان یه امپراتوری خیلی بزرگ توی عراق بوده. قلمروی خیلی وسیعی داشته. قبل از هخامنشیان بودن و جزء اولین امپراتوری‌های بزرگ تاریخ بودن. البته میگن که اکدیان اولین امپراتوری بشر بوده. بعدش آشوریان میان کلا قلمرو رو میگیرن. حالا همزمان بابلیا بودن که اونا هم باز خیلی امپراتوری معروفی بودن که آثارش رو توی ولاگ اول دیدیم و اینا همیشه با هم دیگه جنگ داشتن. یه مدت آشوریا قدرت رو داشتن، یه مدت بابلیا قدرت رو داشتن و آخراش دیگه قدرت اصلی دست نیو بابلیا بود. بابلیا جدید که دیگه هخامنشیان میاد و قلمرو رو ازشون میگیره. حالا این آشوریان یه سری آثار خیلی زیبا و قشنگ داره که آدمو یاد آثار هخامنشی میندازه، ولی حتی از اونها هم قدیمی‌تره. توی شهر بغداد، موزه بغداد که رفتیم این آثار رو دیدیم، فوق‌العاده زیبا هستن. ولی توی پایتخت قدیمشون که الان اومدیم اون آثار وجود نداشتن. اون گاوای بالدار که محافظ قصرهای آشوری بودن، اونا همشون مال خرس‌آبادن که پایتخت بعدی آشوریان بوده. یعنی اول آشوریان یه پایتخت اینجا توی شهر آشور داشتن، بعدش رفتن خرس‌آباد که الان آثارش رو توی موزه بغداد میتونیم ببینیم. ولی الان خود اون شهر خرس‌آباد کاملا نابود شده. همچنین شهر موصول بعد از اینجا میریم ببینیم که پایتخت اصلی قلمرو داعشیا بوده که متاسفانه اونجا هم تمام اون آثار تاریخیش از بین رفته و میریم به اونجا سر بزنیم. اینجا الان در 1 ساعتی شهر موصول قرار داره. اون طرف هم رود دجله رو میبینیم. یکی از عوامل مهمی بوده توی تأسیس این شهر. ویژگی اصلیش اینه که خب طبعا یه شهر وقتی هست احتیاج به آب داره. اینا این شهر رو کنار رود دجله بنا میکنن و یه چیز جالبی که در موردش هست اینه که اینا اومده بودن از همین معبد تونل ساخته بودن زیر زمین به اون ور رودخونه دجله که اگه یه وقت دشمن حمله کرد آدما بتونن از این طرف فرار کنن، از اون طرف در بیان و دشمن سورپرایز بشه که چی شد، اینا یهو همشون کجا رفتن. از اون طرف دوباره برنامه‌های جنگیشون رو تنظیم کنن که اینا رو بیان بعدش دوباره شکست بدن. یعنی یه حالت استراتژیکی داشته که بتونن راحت خودشون رو دور کنن و برنامه‌ریزیاشون رو از نو انجام بدن. اینجا الان یه سری از ساختارهای قدیمی دیوارا رو میتونیم ببینیم. جنسش به این شکل، آجورای پت و پهن و غیره یک نواخت. اینجا میبینیم که کلا ساختار این معبد از خشته و کلا همه این زیگورات ها، معبدها توی کشور عراق همشون با خشت درست شده بودن در قدیم و یکی از دلایل اصلی که میبینیم مثلا اهرام مصر هنوز با ابهت خودشون پابرجان ولی این معابد اینجوری تخریب شدن، آب شدن،
به خاطر اینه که اونا با مواد اولیه خیلی مستحکم‌تر درستشون کردن، ولی اینا میگفتن که معبد باید ساده باشه، چون که معبد جای عبادته، باید ساده باشه، حالت فروتنی داشته باشه و به خاطر همین با خشت درستشون میکردن، برخلاف خیلی آثار دیگه که با سنگ درست شده بوده. آثار آشوریان که هنوز خیلی صحیح و سالم عین حالت اولش توی موزه میتونیم ببینیم، ولی این معبدها با مواد ساده تری ساخته شده و به خاطر همین دیگه ساختار اولیه خودشونو ندارن. راهنمامون گفتش که این شهر آشور فقط همین قسمتی که الان بازمانداشو میبینیم نبوده، کل این مساحت اون طرفی که میبینیم تا اونور که دوباره برسیم به رودخونه تمامش جزء این شهر بوده. دلیل اینکه اون پایین این آثار رو نمیبینیم اینه که شهر لایه لایه بوده، این قسمت مرتفعش بوده، وقتی که سیل میاد تمام اینا میره زیر خاک و اون لایه های پایینی ترش الان اونجا همچنان زیر خاکه. اینی که بالاتر بوده رو راحت‌تر تونستن در بیارن و مثلا کشفش کنن در واقع. اینجا پر مرمر هم هست، نگاه سنگای مرمر همش همین ایوه چه جالب. آره کل ساختار زمیناش مرمری بوده. الان همینجوری قطعه قطعه خیلی مشخص داره. این هم یه نمای بهتر از رود دجله، یکی از دوتا رود بین النهرین، دجله و فرات. الان رسیدیم به شهر موصول. اینجا قسمت تخریب نشده شهر هست که سمت غرب دجله قرار داره، چون این شهر مثل بغداد توسط رود دجله به دو قسمت تقسیم میشه و داعش اول به قسمت شرقی حمله میکنه. قسمت غربی قبل از اینکه داعش تخریبش کنه خودش رو تسلیم میکنه و تخریب نمیشه. تو همین قسمت مسجد سابق صدام رو دارن که الان اسمش رو به مسجد النوری تغییر دادن. قبر حضرت یونس. حالا رسیدیم به قسمت شرقی موصول که داعش اول بهش حمله کرد و باهاش مقابله کردن و اصل داستان غم انگیز شهر رو قرار اینجا تجربه کنیم. هتل موصول، فندق موصول که قبل از جنگ با داعش اینجا هتل بوده، بعدش تخریب میشه و الان تازه دوباره ساختنش رو. You see, like this one still doesn't rebuild it. Some of them they rebuild it, some of them no. دومون شده. آره اون طرفی رو دوباره ساختن و دوباره کاربرد هتل رو داره. این شهر موصول قبل از جنگ به دلایل دیگه ای توریستی بوده، به خاطر همین قلمرو آشوریان و اینا. الان به دلیلش کاملا فرق داره و غم انگیزه. یه بازار بوده که کامل تخریب شده، الان تازه دوباره بازسازیش کردن، هنوز حتی راه نیفتاده. حالا اینجا پارک کردیم که گشت و گذارمون رو شروع کنیم توی این شهر. این ساختمون رو ببین، یکی از نمونه های بارز فعالیت های داعش، جنگ با داعش. ببین چه کردن. این چند سال کلن دارن این شهر رو بازسازی میکنن، خیلی حس عجیبی داره. یعنی الان اونجا میبینیم مثلا اونجا کارگرها دارن کار میکنن، این ساختمونی که کاملا خراب شده رو دارن بازسازی میکنن. حالا داریم وارد بازار قدیم موصول میشیم که قبلا این شکلی بوده، تمام اتاقک‌های بازار این شکل اصلیش این بوده و وقتی که جنگ میشه و از بین میره دیگه اکثر این بازار تخریب میشه و الان اینا رو همه رو بازسازی کردن و به این شکل در آوردن. اینا قسمت‌های جدیدش. طرحش عوض شده، ولی خیلی طرح جالبی داشته. این اتاقک‌های کوچولو این شکلی. از این داره شربت آب لیمو میاد. واقعا خوشمزه است. شربت لیمو امانیه. من قبلا طعم اینو ماها فقط قرمه سبزی و قیمه میچشیم، ولی
این آب میوه‌شو اولین بار داریم. خیلی باحاله. بچه‌ها شربت لیمو عمونی به سلامتی شما. اینم داخل کافی شاپشه، یه حالت خیلی کافی شاپ کوچولوی محلی، چای خونه در واقع بهتره. جفتش با هم شد 1000 تا. یعنی 70 سنت. بیرونش هم فضای نشستن داره. درست میکنه؟ سمی سیروپ. کنجد. داره اصاره کنجد میگیره. یا میگه میشه بخوریم. بخورینم. چطوره؟ باحال، مزه حلوا هرده میده. آره. من که عاشق کنجدم. آره. این آقا از همون پرسید کجای ایرانی، گفتم شیراز. بعد what did you say? دقيقة خلي اطلع لك اياه. No, what did you say about the cat? شيراز قطة مزونة. یه گربه دارن که اینجا اسمش شیرازه. الان میخواد سرچ کنه ببینه نشون. گفت خیلی هم خوشگل و ملوسه. یعنی شبیه توه. شاید هم از اون که اصلا شبیه تو نیست. اسمش هم شیرازیه. قط شیرازی. قط means cat. Cat, okay. حلوا هرده‌هاشو ببین. این کله پاچه ها رو ببینین اینجا همینجوری گذاشتن. پاچه‌ش چه بزرگه. من قول داده من رو برای یه کله پاچه بخوریم. Is this from sheep? Wow. This is beef. The cow. That's cow. پاچه گاو با کله گوسفند. تو عراق این یکی لیمو عمونی رو برای پخت و پز استفاده میکنن، اینو برای همون آب میوه‌ای که ما حالا امتحان کردیم. حالا میخوایم حلوا هرده امتحان کنیم. ايتي. ويستا. كيف اینم ايتي. يدوسون. خیلی خوشمزه است. الله يزيدك خیلی خوشمزه است. The one we have in Iran is white. Oh, hi. How are you? Hello, salam alaikum. Salam alaikum. Salam alaikum. What's your name? What's the name? My name is Wissam. Hussam. Wissam. Hussam do. Wissam. Wissam. Oh, brothers? Akhawi? Yes. Oh, okay. Hello, sahla. Nice to meet you. Habibi.
حبیبی حالا داریم وارد بازار ماهی میشیم. نیکا نگران بود که اینجا بوی بد نیاد. حالا که اصلا بو نمیاد اینجا. آره برخلاف اکثر بازار ماهیایی که رفتیم جای مختلف، اینجا اصلا بوی بدی نمیاد. اینا همه خونه هایی هستن که تخریب شده. همین الان توی اون بازار با این آقایی که داشتم صحبت میکردم، اسمش یاسین بود، گفتش که خیلی برای ما واقعا غم انگیزیه. گفت الان خونه منو میتونم ببرم بهتون نشون بدم، کاملا تخریب شده. و الان همه جمع کردیم رفتیم توی منطقه دیگه در این نزدیکی، ولی این خونه ها رو میبینیم که همینجوری به همون شکل خراب شده اینجا هست. اصلا خیلی صحنه غم انگیزیه واقعا. خیلی از افرادی که خونه هاشون تخریب شد چون جایی نداشتن بمونن، مجبور شدن توی کمپ های پناهندگان زندگی کنن و خیلی هاشون هنوزم اونجا هستن. اینجا کمپ پناهندگانه که صبح روز بعدش توی راه اربیل دیدیم. Many innocent people killed. The ISIS, the Daesh killed him here. Come here. Say. This design here, the designer of this house, when you're living here, don't need electric. It's not dark. But so you can go inside. What is inside? It's a warm, not cold. Listen to me. In the winter, it's warm. In the summer, it's fresh. Yeah. For this reason, the people here don't need system of air conditioning. You can go, it's a safety. Take the hand of this your system. آقای میگفتش که طراحی این خونه ها طوری بوده که برای زمستون بخاری لازم ندارن، برای تابستون کولر لازم ندارن، نور پردازیش خوب بوده. گفت همه چیز طراحی خونه ها خیلی مهندسی قوی داشته و الان داعش همه رو زده خراب کرده. اینجا اصلا اینجوری فلت نبوده. اینجا 2000 تا بالای 2000 تا خونه همینجوری کنار هم کسیده بوده. و الان به خاطر جنگایی که شده اینا همه الان فلت شده، اصلا دیگه نیست. My friend, this house belongs to my friend. When he living now in Paris. You believe me? Yes. When he told me I'm not happy in Paris. If you go to Paris, you're not happy? He want to return back here again. He told me when I leave this area, I don't become happy. The ice cream, no in Holland, no in California, no in Paris like this ice cream. Why? Natural. You're a clever woman. میگفتش که اینجا یه پنیر فروشی بوده، خیلی هم با احساس تعریف میکرد. میگه این پنیر رو تو پاریس و هیچ جا پیدا نمی‌کنی، پنیر طبیعی. اون طرف بستنی فروشی بوده. بنده خدا دلش خیلی معلومه تنگه برای
اون شهر سابق با ابهتی که اینجا داشتن. One a day, I visit him every day. One a day, I told him I want to leave. I cannot continue here. He said to me, it's warm. Oh, he catch my hand and take me in the downstairs. That's the way of downstairs. That's door. When I'm sitting here, oh my God, I want to sleep. You can tell me, go to your home. No, I want to sleep in here. It's a place. That's the door of this downstairs. Yeah. The system here, first class city in the world. This city produced high intelligent, high clever men. My friend sitting beside me in the school, in the middle school, today is a famous doctor in Britain, in Great Britain. The doctor, special doctor of the Queen Elizabeth. So this area, there is a famous engineer from this area. Open YouTube, Zoha Hadid. Everybody knows Zoha Hadid. The tower in Arab United Kingdom, in Arab United, it's a design of Zoha Hadid. Zoha Hadid, she has more than 800 designs in the world. Around the world, not only here. She's not living here. اینجا یه خونه شریکی بوده. توضیح داد که از این خونه هایی که کلی اتاقای مختلف داره، بعد زوجایی که مثلا وضعیت مالی خوبی ندارن میتونستن بیان اینجا یکی از اتاقاشو بگیرن توش زندگی کنن. Don't say yes. Yeah. Yeah. That's right? Yeah. Yeah. You asked me, yeah. So what was this building? This? It's a house for rich man. Oh, for rich man. Yeah, it's a house. Come here. You are in the house with your children. Not look to the ground. Your house, your husband in the business. When he coming, the food is ready. Come sitting here, everything is ready. What you like to eat, it's ready. Yeah. After he take food, enough? Yeah. Drink tea? Yeah. When you are drink tea, when that's man sitting, that's one. Somebody come here to enjoy. It's a nice place to look to the. Dicle. Yeah. The owner of this house have 100 head of cow in the downstairs. He's selling natural milk. Yeah, in the downstairs. I'm selling natural milk. یه صاحب این خونه که از پولدارای این شهر بوده 100 تا گاو اینجا داشته و شیر طبیعی تولید میکرده. این هم یه فضای خیلی دلانگیز برای نشستن کنار رودخونه دجله و تماشای منظره. دوشک و لباس بچه و همه آثار اون بیچاره هایی که اینجا حالا یا توی خونه بودن یا نبودن ولی له شده همه چیز. اینجا اسکلت آدمه. وای چقدر غم انگیز. خیلی صحنه دلخراشیه. And look to the river, no noisy, no trouble, no bad gases. Your children playing here under watch of your hand, you are became very happy. This is the sadness. Today, nobody here. The life is finished. It's not a cave. It's a room in the house, not cave.
مبلمان خراب شده رو میتونیم ببینیم. بعدیم توی قسمت دیگه از این محله ها فقط تصور کن چه کوچه پس کوچه های باصفایی بوده اینجا. یکی از پیشرفته ترین شهرهای عراق. حالا یکم بخوام بیشتر توضیح بدم راجع به کلا فلسفه داعش و اینکه چه جوری شکل گرفت. کلا فلسفهشون که خب این بوده که یه دونه خلیفه‌ای مثلا گسترده برای تمام مسلمانای دنیا درست کنن و فقط هم سنی مثلا تعبیر خودشون، سنی یعنی ورژن اسلام تعبیر خودشون رو قبول داشتن و میگفتن کل مسلمانای دنیا باید تحت یه دونه خلیفه، تحت یه خلیفگی جمع بشن و اسمش رو گذاشتن اسلامیک استیت و این شد که داعش به وجود اومد. ولی اصلا چجوری به این قدرت رسیدن؟ داستان از اونجا شروع شد که آمریکا حمله کرد و حکومت صدام از بین برد، ولی برای بعدش تبعیض کافی نچیده بود که امنیت توی عراق محفوظ باشه و این یه فرصتی ایجاد کرد که القاعده عراق به وجود بیاد که چندین سال کشور عراق رو توی ناامنی قرار داد. ولی بالاخره سال 2009 به کمک خود آمریکا و کشورهای همسایه مثل حتی ایران القاعده از بین رفت، ولی رفتن توی خفا. سال 2011 وقتی که ناآرومی‌های سوریه شروع شد، یه شعبه‌ای از القاعده جدا شد و فرصت مناسب دید که از این شرایط استفاده کنه، قدرت خودش رو این دفعه توی سوریه دوباره به دست بیاره و با جذب نیرو از خیلی از ملیت‌های مختلف، از افراطی ترین مسلمانای ملیت‌های مختلف، تونست که فعالیت‌های خودش رو دوباره از سر بگیره و این شد که داعش به وجود اومد و به تدریج برگشتن اومدن توی عراق و این ناحیه موصول رو گرفتن و تبدیلش کردن به مرکز اصلی حکومت خودشون. خیلی‌ها معتقدن که کارهایی که آمریکا توی این منطقه کرد منجر به ایجاد داعش بود. حالا یه سریا که اصلا تئوریشون اینه که اصلا آمریکا از عمد داعش رو به وجود آورد. من خودم هیچ کدوم از اینا رو تایید یا تکذیب نمی‌کنم چون اطلاعاتم کافی نیست، ولی فقط می‌خوام یه سری از نقطه نظرها رو بگم. یه سریا میگن که از عمد به وجود آورد که مثلا بتونن دوباره یه بهونه داشته باشن که برگردن بیان تو عراق، چون که دقیقاً یکم قبل از اون عراق رو ترک کرده بودن، دنبال بهونه بودن که بگن که ما دوباره باید برگردیم که براتون امنیت ایجاد کنیم. ولی یه تئوری دیگه که هست اینه که اشتباهی بوده، یعنی این گروهکایی که توی سوریه میخواستن با بشار اسد بجنگن، آمریکا میخواسته ازشون حمایت کنه که بشار اسد از بین ببره، مسلحشون میکنه، بهشون نیرو میده و میگه که خب برین حالا بجنگین. و این گروهک‌ها چون که خودشون افراطی بودن رفتن پیوستن به داعش و این مکافاتی که میدونیم ایجاد شد. 40% مساحت عراق رو تحت کنترل خودشون در آورده بودن. یه چیزی که خیلی برای بعضیا مشکوکه و با استناد به اون میگن که شاید عمدی بوده، اینه که میگن چه جوری بود که یه شبه اینا تونستن با این همه آدم از ملیت‌های مختلف، با افراطی ترین مسلمانای کل دنیا همه دور هم جمع شن و یهو بیان اینجا رو بگیرن. مگه میشه همچین چیزی؟ این همه کنترل مرزی هست، این همه مثلا ارتش اینجا هست داره کنترل میکنه، چجوری یهو اینا اومدن یه شبه به اینجا نفوذ پیدا کردن؟ حالا به هر حال من که واقعا نمیدونم، فقط میدونم که خیلی تجربه غم انگیزی دیدن اینا، میدونم که خیلی سختی کشیدن و الان دارن تلاش میکنن اینجا رو بازسازی کنن و روحیه‌شون رو تحسین میکنم که الان تو اون بازار که بودیم دیدم آدما سرزنده ان، دارن زندگی میکنن، کلی نشاط بود، کلی انرژی بود و همشون درد کشیدن، سختی کشیدن، ولی دارن به زندگی ادامه میدن دیگه. حالا همه اون تئوریا رو بخوایم بذاریم کنار، اصل قضیه واقعا آموختن اینه که اجازه ندیم که این ایدئولوژی های افراطی اجازه پیدا کنن که قدرت بگیرن. هیچ وقت دیگه نباید همچین چیزایی توی دنیا تکرار بشه. امیدوارم که دیگه هیچ وقت تکرار نشه. اینجا کلا همه مذهب‌ها در کنار هم زندگی میکردن. خیلی شهر روشن فکری بوده. این الان یکی از کلیساهاست، یکی از 3 تا کلیسای این شهره که تخریب شده. نمادش هم مشخصه. آره، صلیبشون بالا مشخصه. ادامه میدیم که بازمانده‌های 2 تا کلیسای دیگه و بعدش مسجد رو ببینیم.
کلی از این خونه ها هنوز توشون مین وجود داره. اگه بری توش ممکنه زیر پات مینا منفجر بشه. دلیلش اینه که داعش بعد از اینکه جنگو میبازه، برای اینکه بتونه حتی بعد از اینکه اینجا رو ترک میکنه همچنان به انتقام گرفتن خودش ادامه بده، میاد توی این خونه های خراب شده مین میکاره و الان همه اون خونه هایی که ارتش رفته جستجو کرده و تونسته بفهمه که توشون مین نیست یا اگر هست مینا رو در آورده و الان دیگه امنه، روشون نوشته امن سیف، که یعنی این خونه رو میتونی واردش بشی. خونه هایی که اینو نداره اگه واردش بشی ممکنه یهو منفجر بشی. اینجا هم نوشته که هر چیزی ممکنه اینجا بمب باشه، واسه همین خیلی نزدیک چیزی نشین، دست به چیزی نزنین و چند تا از این بمبایی که اینجا پیدا شده هم عکسشو گذاشته. کلیسای دوم توی این کوچه است که نمیشه واردش شد. این هم از کلیسای سوم که بازسازی شده. و مسجدش هم دقیقاً اون طرفه. این مسجد هم کاملا تخریب شده بوده، الان بازسازی شده. تازه هم بازسازی شده، مال همین امسال. The idea of ISIS is killing and destroying anyone who doesn't join with them. That's the only thing they know. No matter you're Muslim or Christian or anything. If you doesn't join or you doesn't agree with them ideas, they will kill you. کله پاچه، ببین حتی نوشته پاچه ابن اتی. ببین حتی 3 تا نقطه هم زیر پش گذاشته، کلمه‌شو از فارسی آوردن. این آقایی که اومد بهمون شهر رو نشون داد و بهمون توضیح داد که هر قسمتی از شهر قبلا چی بوده، به شدت معتقد بود که آمریکا داعش رو به وجود آورده و از طرفی هم میگفتش که همون قدم جمهوری اسلامی به ما بدی کرده. میگفتش که از این طرف داعش حمله میکرد، از این طرف دیگه گروهکای جمهوری اسلامی به یه سمت دیگه عراق حمله میکرد و میگفتش که کلا اینا دستشون توی یک کاسه است. اون میگفتش که آمریکا و جمهوری اسلامی با هم دیگه دشمن نیستن، زیر قضیه با هم دیگه همکارن. خلاصه این صحبتش هم گفتم اینجا بازگو کنم. حالا من درست و غلطش رو نمیدونم، ولی واقعا سیاست چیز پیچیده و کثیفیه. اینجا رو ببین تبدیل کردن به پارکینگ با منظره شهر تخریب شده. این راهنمامون هم الان گفت اگه 5 سال دیگه بیای اینجا دیگه اصلا این چیزی که الان دیدی رو نمیبینی، کاملا داره با سرعت بازسازی میشه. دیگه فرصت خیلی محدودی بوده که بیای و این تجربه عبرت آموز رو داشته باشی. چند سال دیگه این شکلی نخواهد بود و امیدوارم که زندگی هم کاملا به حالت عادی برگشته باشه. چه اسمیه دیگه؟ حالا داریم از این پل رد میشیم میریم سمت شرقی شهر، اون طرف رودخونه دجله و اون قسمتیه که توضیح دادم که چون خودشونو تسلیم کردن تخریب نشده و الان همه هتل‌ها و رستورانا بیشتر اون طرفه. دانشگاهشون هم که توضیح دادم اون طرفه. ساختمون دولتی این شهره. بالاخره وقت شام شد، اومدیم یکی از رستوران‌های معروف شهر موصول و اینجا غذای خیلی سنتیشون رو میتونیم بخوریم.
غذای محلی شهر موصول لحم برجن که البته تو ترکیه هم استفاده میشه، احتمالاً تو رستوران‌های ترکی دیده باشین. پیتزای شاورما ببین. نیکا گشنش بود، حواس پیتزا هم کرد، در کنارش پیتزا هم گرفتیم. ببین رب انار هم بهش میزنن، چه جالب. Is it sweet? Is it okay if it's sweet? No, Oh, it's not sweet at all? No, sour. آه انارش ترشه مثل اینکه. You don't have? زمتان. Oh, of course we have, but it's a little bit sweet usually. No, here is sour. این هم هتل ما توی شهر موصول که راهنمامون گفتش که بهترین هتل این شهره. دیگه خودش روی توری که باش گرفتیم اینجا رو برامون رزرو کرده. سلام علیکم. خب حالا بریم سمت اتاقمون. قراره 2 تا اتاق بهمون نشون بده و ما انتخاب کنیم کدومو میخوایم. این اولین اتاقیه که ما رو آورد که قراره بین این انتخاب بکنیم و اتاق بعدی که الان بریم اونکی هم ببینیم. فقط نمیدونم کدوم چه منظره‌ای داره. این هم خیلی قشنگه. چیکار کنیم؟ هر دوش خوشگله. این خفن‌تر کنم. چطور؟ کنم هم یکم بزرگتره، هم تابلوی بالای تختش آره. خوشگله. Which one has better view? View? Yeah. This one or that one? Better. دیگه نگاه کن. نم دستشوی همومش. خب شما بگین کدوم انتخاب کنیم. کیو انتخاب کنم کدومو جواب کنم. آخر همین اتاق رو انتخاب کردیم به خاطر اینکه بزرگتره و تابلو نقاشی بالای تختش هم خیلی خوشگل‌تره. خلاصه اینم از اتاقمون برای یک شب. فردا صبح میریم سمت اربیل کردستان. امیدوارم این ولاگ براتون جالب و آموزنده بوده باشه. میدونم که خیلی فرق داشت با ولاگ‌های معمولیمون، ولی دیگه به هر حال اینم بخشی از تجربه‌های سفر، تجربه خیلی ارزشمندی بود برای ما. اگه این ولاگو دوست داشتین با یه لایک به همون انرژی بدین و سابسکرایب بکنید برای دیدن ولاگ بعدی از کردستان و اربیل. تا ولاگ بعد بدرود. بدرود.